سلام دوستان، خیلی راحت و آسون خودت کاربرات رو سرویس کن. این کاربرات برای باز کردنش یه دونه پیش گوش که یه دونه آچار 8 یا آچار 10 میکنه با یه دونه اسپری. بریم ادامه فیلم رو ببین، یاد بگیر، یه لایک یه کامنت حواسم بذار، سابسکرایب یاد نره. دمت گرم. برای سرویس کاربراتور موتورسیکلت یه دونه پیچگوشتی 2 سو نیاز داریم، پیچگوشتی 4 سو نیاز داریم، یه عدد سیمچین، انبر دست با یک عدد آچار شماره 7. دوستان بریم واسه باز کردن سرویس کاربرات. ابتدا 3 تا پیچ پیاله کاربرات داره که با پیچ گوشتی 4 سو باز میکنیم. دوستان با یه دونه پیچ گوشتی 4 سو و انبردست هم میشه موتور کاربرات رو باز کرد، ولی من خواستم که اگه آچار پیچ گوشتی هست حتما با آچار باز کنید. برای باز کردنش از یک پیچ گوشتی 4 سو استفاده میکنیم، 3 تا پیچ رو باز میکنیم. دوستان وقتی پیچی باز نشد، من اون سیمچین رو آوردم واسه این، با نوک انبرش میگیری و پیچ ها رو باز میکنی. معمولا چون با چسب میزنم پیاله رو، یه ضربه ای که بزنی باز میشه، جدا میشه از هم. الان این کاربرات خیلی وقته که روشن نشده، الان بنزین فکر کنم 6 ماه پیش داخلش باشه. چقدر بوی بدی میده. دوستان این سوراخ پیاله همیشه باز باشه. آخر فیلم میگم چجور بازش کنیم. اورینگشو در میارین دوستان، اورینگ بنزین بخوره کش میاره، حتما تعویض کنید. واسه باز کردن در آوردن شناور کاربرات 1-2 تا تقه میزنید مثل من که پیم شناور بیرون بیاد. به همین راحتی، نیازی نیست به میخی پیچی چیزی ضربه بزنید. اینم واسه شناور کاربراتور. دوستان شناور کاربراتور روی بیشتر مشکی رنگ و آهنی هستن، ولی این مدل جدیداشون بیشتر لاکی هستن و اینم سوزن بوش شناور هست که گفتم اگه این تنظیم نباشه از اینجا فلوت میکنه. دوستان باید حتما تنظیم باشه. دوستان اینم ساسات موتورسیکلت است. فعلا فنر ساساتش سالمه. وقتی ساسات با اینو بالا میشه دریچه بسته میشه یا باز میشه. فعلا فنرش سالمه، نیاز نیست تعویض شه. میریم سراغ شستشوی خود بدنه کاربراتور و سوزن ها و انژکتور و جیگلرهاش. ببخشید دوستان گفتم میتونید با انبردست باز کنید یا آچار 7. الان من آچار 7 هست ولی با انبردست باز کردم که شما ببینید که مثلا همیشه با آچار نیاز نیست. نگاه کنید ببینید سوراخ‌های خود لوله ژیگلر گرفته هست. اگه گرفته هست با سینکلاجی یه رشتهش باز کنید یا سوزنی چیزی تمیز کنید اول، یا سنباده بزنید. من نگاه کردم الان کیفیت گوشیم زیاد جالب نیست، ولی اگه گرفته بود با چیزی تمیز کنید. ابتدا فعلا این تمیزه، سوراخ‌ها همه باز هست. داخل دریچه‌ای که جیگلر هست یه دونه بوش هست، بوش رنگ مسی یا زرد که داخل دریچه خود کاربرات نصفش میاد بیرون. این کارش چیه؟ این وقتی سوزن کاربرات، یعنی شما وقتی گاز میدید، مچ گاز میگیرید، این سوزن وارد بوشی میشه که داخل خود کاربرات هستش دوستان. یعنی شما وقتی گاز میدید این بالا و پایین میشه، جلوی خروجی بنزین رو میگیره، یا اگر میره بالا بنزین زیاد میاره. و روش بستن و جا زدن سوزن در پاچر یا پیستون کاربرات این شکلیه دوستان. باید صاف باشه و یه دونه خار داره. معمولا وسط درجه ها میزنید، 4 رشته هست و وسط خط ها میزنید. سوزن رو میندازیم پایین
و فنر نگهدارنده رو جایی که خمش از وسط تا هست میندازیم. اون وسط خم رو میندازیم با یه انگشت کوچیکه یا پیچگوشتی. معمولا بعضی انگشت بزرگ از یه پیچگوشتی یا چوب استفاده میکنیم که لبه ها کاملا صاف کیپ پاچر باشه یا همون پیستون کاربرات. و دوستان موقعی که گاز رو میگیریم گفتم این باعث میشه که موتور گاز بخوره، بالا پایین میشه. میریم سراغ سوزن دور آرام یا سوزن سوخت آرام کاربراتور. اینو هم با پیچگوشی 2 سو باز میکنیم. با اموردست هم میشه باز کرد. خودت میکانیک کار خودت باش. واسه تمیز کردنش از اسپری استفاده میکنیم. بچه‌ها از W40 استفاده نکنید. از اسپری W40 به هیچ وجه استفاده نکنید، نه داخل انژکتور موتورسیکل نه داخل کاربراتور. از اسپری انژکتورشور مخصوص استفاده کنید. سوراخ‌های سوزن دور آرام رو تمیز میکنید، نباید گرفتگی داشته باشه. دوستان سعی کنید با سوزن چیزی سایدگی ایجاد نکنین داخل سوراخ‌هاشون که گشادتر بشه، ولی دریچه ها همه باز باشن، گرفتگی نداشته باشن. مثل الان من اسپری زدم همه باز بودن. دوستان گفتم هر کاری هست خودت میتونی انجام بدی. هیچ کسی داخل شکم مادرش اینا رو یاد نگرفته. یکی بهش یاد داده یا جای دیده. من اینو نشون شما دادم، یاد میدم، شما هم به کسی دیگه یاد بدید. دوستان میریم واسه پیچ سلو یا پیچ تنظیم هوا. دوستان وقتی موتور روشنه، یعنی وایستاده رو جک و پاس، موتور بعضی وقتا خاموش میشه، برمیگرده به این پیچ هوا یا پیچ سیلو. دوستان پیچ هوا واسه باز کردنش هم میشه از پیچگوشی 2 سو استفاده کرد، هم اموربستی. یه دونه فنر کوچیک داره، یه دونه واشر فلزی ریز و یه دونه اورنگی مشکی کوچیک. دوستان سعی کنید همیشه جنس نو یا جنس خوب بندازین روی اینا. واسه بستنش هم تا آخر میپیچونی. وقتی صفر شد 3 دور شل میکنی. با پیچگوشی 2 سو 3 دور شل میکنی. این تنظیم کیپ اینه. وقتی موتور روشن شد 1 ساعت دور میزنی، بعد دوباره تنظیم میکنی. این هم پیچ خود سلو است که به پاچر یا پیستون کاربرات وصل میشه. یعنی شما وقتی اینو طرف راست میپیچونین، پاچر یا همون پیستون بالا میره، یعنی موتور شما گاز میخوره. به همین شکل یه عرفی کج داره. وقتی صفر میکنید بالا میره، وقتی هم پیچو برعکس عقربه ساعت میچرخونید پایین میاد. دوستان اینم واسه بدنه خود کاربراتور. واسه تمیز کردنش دوستان از اسپری استفاده کنید یا باد، کمپرسور باد میزنید. وقتی اسپری میزنید اول از همه از اینجا 2 تا سوراخ یا دریچه هستن که طرف هواکش کاربرات هستش، میزنیم. همه جا را اسپری میزنیم. سعی کنید یه بار که زدید چند ثانیه چند دقیقه صبر کنید، دوباره اسپری بزنید که جرمی شسته شد اون در اونجا نمونه، همه بیرون بیاد. دوستان موقع هم که اسپری زدید سعی کنید با باد یا چیزی خوش کنید. دوستان اینم جایی هست که از طرف باک بنزین میره داخل خود پیاله کاربرات، یعنی دریچه ورودی بنزین است که به وسیله یک دونه صافی و شیلنگ به کاربرات وصل بشه از طرف باک. اینو هم سعی کنید از همون دریچه ورودی بنزین بزنید یا اسپری بریزید که تمیز بشه. دوستان اینم پیاله کاربرات، اینم واسه جایی که موتور فلوت میکنه. وقتی فلوت میکنه یا آشغال داخل کاربرات هست یا شناور تنظیم نیست، سعی کنید حتما این باز باشه. چرا باز باشه دوستان؟ وقتی اینو کیپ باشه این سوراخه، بنزین به داخل خود انجین میره، موتور واسه جام کردن میشه. سعی کنید حتما پیاله کاربراتور حتما دریچه هاش باز باشه.
بعد از این که شستشو کردیم یه چند دقیقه صبر میکنیم، بعد دوباره اسپری میزنیم، کل قطعات رو دوباره اسپری میزنیم. اگه گردی، غباری، رسوبی، چیزی کنده شد دوباره با اسپری تمیزتر بشه. دوستان ما داخل کابرات قدیمی این شناورها معمولا سیاه و پای فلزی هستن، ولی اینا فابریکا پلاستیکی و سفید رنگ هستن، یعنی زیاد نمیشه تنظیم کنید. اگه فلو چیزی کرد حتما تمیز کنید یا اینا رو جابجا کنید. وقتی اگه نتونستید بدید به استادکار یا تعمیرکار موتورسیکلت. دوستان اینم واسه سرویس کردن و تمیز کردن کاربرات موتورسیکلت خودت میتونی انجام بدی. پیچ لوله ژیگلی رو با انباردست یا آچار 7 صفر میکنید. دوستان سعی کنید زیاد صفر نکنید، چون اینا شدن آلومینیوم خشک زود میشکنه. اندازه‌ای باشه که نشکنه، فقط صفر باشه. سوخت آرام و پیچ سوخت آرام هم میبندید. سعی کنید گفتم زیاد صفر نکنید که بشکنه، ولی صفر باشه که در نیاد از جاشو. میریم واسه بوش شناور یا بوش استوپ بنزین داخل کاربراتور. دوستان به همین شکلی هست میزنیم و پیم شناور رو سر جای خودش میذاریم. دوستان واسه تست این همین جوری بالا میگیری که شناور پایین باشه، فوت میکنی داخلش و در شناور رو بالا پایین میکنی. اگه رسید به جایی که فوتتون نتونست به داخل یا استوب کرد، همونجا سالمه. دوستان واسه تعویض اورنگ رو میخوای ببندی پیاله رو، سعی کنید این اورنگ رو تعویض کنید. وقتی که تعویضش کردید با یه دونه چسب پاتکس یکم بزنید که از جاش در نره، یعنی موقعی که میخواستی ببندی پیاله رو به بدن کاربرات باشه یا اورنگی گیر نکنه. دوستان ویدیوی بعدی برمیگرده به شستشو یا سرویس انژکتور موتورسیکلت. در روزهای آینده حتما کلیپشو میذارم ببینید. خیلی آسون، نیاز به چیز خاصی نیست، فقط یکم حوصله میخواد. دوستان منتظر کامنت های قشنگتون هستم. دکمه سابسکرایب هم بزنید. دمتون گرم. پشت پناهتون. خداحافظ.